سلام خدمت دانش آموزان عزیز، خسته نباشید. امیدوارم که با انگیزه درس بخونین و موفق بشین. خب در این جلسه از فصل دوم فیزیک 12 درسنامه مربوط به نیروی فنر رو بررسی میکنم. سعی کردم تمام نکاتی که در این مبحث الان براتون جمع‌بندی کنم که موقع حل سوال یا تست از اینا کمک بگیریم. خب ببینید، حالات مختلفی برای فنر میتونه به وجود بیاد. حالت اول، اگر یک فنر رو به یک مانعی ببندیم، مثلا به دیوار یا مثلا از سقف آویزون کنیم و ساکن باشه، فنر یعنی حرکتی نداشته باشه و شما بهش نیروی F وارد کنین، خب فنر هم متقابلا به شما واکنش انجام خواهد داد و یک نیرو به دست شما وارد میکنه. فنر داره یک چیزی به نام ثابت یا سختی فنر که به مشخصات فنر از جمله تعداد حلقه، سطح مقطع حلقه و جنس بستگی داره. نیرویی که به اصطلاح شما خواسته باشین حساب کنین، نیروی وارد بر فنر از رابطه مساوی با F مساوی با K فرمولی که در داخل کتابتونه به دست میاد که همونطور گفتم K ثابت فنره، واحدش در SI نیوتن متره که البته بر حسب یک واحد دیگه به نام نیوتن سانت شاید بیشتر تمایل داشته باشیم که به دست بیاریم. اگر نیوتن متر رو خواستین تبدیل کنین به نیوتن سانت، تقسیم بر 100ش کنین. یا از این طرف نیوتن سانت رو بخصوص در فصل بعدی بیشتر نیاز داریم، خواسته باشیم SIش کنیم، نیوتن سانت رو در SI بنویسیم، میام ضرب در 100 میکنیم تا نیوتن متر بشه. خب این x هم میزان تغییر طوله. شما وقتی نیرو وارد میکنین، طول فنر در ازای نیرو شما تغییر میکنه. خب اگه طول اولیه رو L1 بذاریم، طول ثانویه رو L2، پس x تون میشه L2 منهای L1. حالا واحدهای L چی هست یا x؟ ببینید نگاه میکنه به واحد K. شما اگر K رو نیوتن متر بذارید، x تون میشه متر، یعنی اینا با هم هماهنگن، حواستون باشه. اگر شما بیان به جای کاتون نیوتن سانت بذارین، در آن صورت x تون هم سانت باید بذارین. اینا با هم هماهنگن. افهم که نیروی است، نیروی وارد بر فنر یا نیرویی که فنر به دست شما وارد میکنه که این به اصطلاح بر حسب نیوتن. خب نکته، حالا من بیام یک فنری رو دارم به ثابت K، به جای اینکه به مانع ببندمش، خودم از دو طرف با دو تا نیروی مساوی، مثلا دو تا نیروی 10 نیوتن فرضاً، اینجا 10 نیوتن، اینجا هم 10 نیوتن میکشم. اگر خواسته باشیم FKXش بکنیم، شما نباید این دو تا نیرو رو یا مثلا جمع کنین، یا فرض کنید فنر هم در ضمن ساکنه، حرکتی نمیکنه. خب اون موقع شما در این فرمول میخوان قرار بدین، یکی از این نیروها نقش تکیه‌گار بازی میکنه. یعنی الان این دوتا هیچ فرق نمیکنه، بازم F رو همین 10 باید قرار بدیم، مثل اینجا که قرار میدیم. اینجا الان اینکه 10 نیوتن باشه، این سال و این سال هیچ فرق نمیکنه و در این فرمول F تون 10 خواهد بود. پس نیروی اینجا چیکار میکنه؟ میگم خب این نقش تکیه‌گار رو بازی میکنه. اینجا هم شما یک نیروی 10 نیوتنی که کنش و واکنش بین مانع و فنره خواهد بود. پس این با این هیچ فرقی نمیکنه. حالت بعدی، اگر فنری رو بیام به وزنه وصل کنیم و اونو بکشیم، حالا دو تا اتفاق ممکنه بیفته، یا این ساکن میمونه یا به حرکت در میاد. خب شما اگر نیروهای استحکاک رو در فصل خوندین، میدونید اگر بهتون بگن ساکنه، پس این میشه Fs، نیروی استحکاک ایستایی. اگر ساکن باشه، نیروی فنر که اسمش Kx با Fs برابر خواهد بود. البته اگه بگن جسم در آستانه هست، اینو میتونین بذارین Fs ماکس. خب حالت بعدی، اگر به فنر نیروی F وارد کنیم و حرکت بکنه، یعنی جسم شروع کنه به حرکت، خب باز اینجا نیروی استحکاکش، اگر خوندین استحکاک ها استحکاک جنبشی است که خلاف جهته، پس اون موقع قانون دوم نیوتن F نت مساوی ma رو خواسته باشیم باز کنیم، میگیم یک نیرو داریم باعث حرکت میشه در جهت حرکت، من بهش میگم محرک، منهای مقاوم FK مساوی با ما، فقط به جای این F KX میذاریم. پس قانون دوم نیوتن رو میگین KX منهای FK، به جای این F KX داشته منهای FK مساوی با ما.
دیگه به هر حال فرمول اف نت مساوی با ام آر رو باز شدهش حساب کنیم. حالت بعدی، اگر بچه فنری رو ببندیم به سقف، بعد یک وزنه بهش ببندیم، دیگه شما اینجا نیرو وارد نکرده، نیرویی که داره بهش وارد میشه نیروی mg خواهد بود. اینم که نیروی F فنر که همون kx. پس شما به جای F kx به جای Fش میتونین kx بذارین، بگین به جای F میتونین mg بذارین، بگین mg مساوی با kx. همون فرمول بالا رو که F kx بود میتونیم بگیم mg مساوی با kx. وزن این وزنه. حالت بعدی که در سال آزمون کانونم مشابهش اومده بود. خب این دفعه میام هم وزنه میبندم و هم نیرو وارد میکنم. در ضمن فنر ساکنه، حواستون باشه حرکت بالا پایین نداره. خب اون موقع میشه یک mg پایین داریم، یک F هم که وارد کردیم، نیروی فنرم F فنرم که به سمت بالا. حالا اینو F پریم میذاریم که با این F اشتباه نشه، این نیروی دست ماست. اون موقع اگر خواسته باشین فرمول F kx رو پر کنین، میگین این Fی که من وارد کردم به علاوه mg که همجهت مساوی با kxش میکنم. این F فنره، فراموش نکنین این مال فنر. حالت بعدی، اگر بچه بیاد حالا فنر یک وزنه بهش ببندیم، این دفعه از سقف آسانسور میخوام فنر به سمت بالا پایین حرکت کنه. خب در این حالت قبلا میگفتیم F مساوی با kx. حالا در زمانی که آسانسور به سمت بالا پایین حرکت میکنه و یک وزن شما دارین، میگین m در g به علاوه منفی a مساوی با kx. این مخصوص آسانسور استفاده میکنیم. این شتاب آسانسور است و شما میتونین از این رابطه در داخل آسانسور استفاده کنید وقتی آسانسور به سمت بالا یا پایین. قبلا میگفتیم f kx. اگه اینا رو مقایسه کنیم بچه‌ها، اگر یک وزنه ببندیم وزنه حرکت نکنه میگیم mg kx. اگر همون وزنه حرکت بالا پایین داشته باشه، به جای این g اینجا میگیم g به علاوه منفی a. این شتاب حرکت آسانسور. خیلی این دوتا فرقی ندارن، این ساکنه حرکت نداره ولی این فنره به سمت بالا پایین در حرکت. تفاوت اینا میبینید در چی شد؟ فقط جیشون عوض شد. حالت بعدی که پایان فصلتون هم هست، ببینید بچه ممکن هستش که بیان یک فنری داریم طول اولیش مثلا L0 باشه، طول اولی بدون وزنه از سقف آویزون کردیم، یه دفعه وزنه M1 بهش میبندیم مثلا 400 گرم، طولش میشه L1 میشه مثلا 15 سانت. وزنه رو سنگین ترش میکنیم M2 طولش میشه 16 سانت. بعد میگن مثلا ثابت فنر رو برو به دست بیار و طول اولیه رو به دست بیار. اینجا روابطی که ما داشتیم یک تغییر خواهد کرد، همون روابط در بالا ذکر کردیم. اینجا بیا اما رو از هم کم کن، اینا در جی مساوی با کا در این الار هم که گفتیم در دو حالت بهتون داده، این طولای ثانویه رو در دو حالت داده، اینا رو هم میتونیم از هم کم کنیم و در اینجا کا رو به دست بیاریم. پس این حالتی است که دو تا وزنه متفاوت رو به یک فنر میبندن، فراموش نکنیم. یعنی اگه برگردیم مرور کنیم از اینجا، اگر یک وزنه ببندیم mg kx البته وزنه و فنر حرکت نکنه، اگر همون رو ببندیم داخل آسانسور m در g به علاوه منفی a مساوی با kx. حالا اگه دو وزنهش کنیم به شرط اینکه اینا حرکت بالا پایین نداشته باشن، ولی فرقش اینه که دو تا وزنه متفاوت بهش میبندیم. اون موقع ما رو از هم کم میکنیم، در ضمن اینا باید کیلو باشن، جرما در تمام این فرمولا باید کیلوگرم باشن. قبلا میگفتیم mg مساوی kx، حالا میگیم ما رو از هم کم میکنم، دو تا وزنه دارم کیلوشو میکنم در g مساوی با کا در این طولای ثانویه رو از هم کم میکنیم. کاتون میتونه راحت حساب بشه، سوال پایان فصلتون هم داریم. و آخرین نکته اینه که بازم هم تستش هستش هم در امتحانایی من خیلی دیدم استفاده کرده. یادتون باشه که اون فرمول f kx میتونیم یک نمودار خیلی شبیه به y ax، یعنی خط گذرنده از مبدأ در ریاضی. پس شما اگر این نمودار f بر حسب x رو خواسته باشه نمودارش رو رسم کنیم، یه خط راست خواهد بود، خط گذرنده از مبدأ، و شیب این خط رو
چطوری به دست بیاریم؟ اگه زاویه بدن تانجانت بگیریم یا تغییرات رو محور قائم رو دلتا F به تغییرات رو محور افقی تقسیم کنیم، چیزی که دست میاد ثابت فنر خواهد بود. پس شیب خط میشه ثابت فنر. خب این درسنامه در مورد نیروی فنر. خب در ادامه چند تا تست رو از این قسمت بررسی خواهیم کرد.